پشت کاری که این دوتا داداش دارن واقعا برای من عجیبه. این امیده از کجا میاد؟ صادقانش اینه که روزی 2 تا کله خر میزنی. نمیدونم، شما خیلی مستعد پولشویی، درسته؟ دیگه ما موندیم یه اقیانوس آبی و یه امتی که به ما پشت میدادن که ساختار سازمانی مشخصی دارید ندارید؟ همه آدمایی که دور میز میشستیم کد میزدیم دیگه. چجوری آدم‌ها رو نگه می‌داشتی؟ با بدبختی خب طبیعتا نیرویی که میگرفتیم نیرویی بود که سعی می‌کردیم که کمکش بکنیم که یاد بگیره. نمیدونم چقدر خودتون کمک کردین این شکلی بشه، ولی اینجوری که مشخص شما اتوپایلوت گذاشتی بیزنس. نمک و روغنش میگه به مقدار کافی دیگه. سلام، من مانوئل هستم و اینجا مرکز نوآوری ایران زمین. با یه قسمت دیگه از فاوندرز تاک در خدمتتون هستم با 2 تا داداش کاردرست، برادران امیری، علی و مصطفی. خوش اومدید. خیلی چه خبر؟ ممنون. یه معرفی از خودتون داشته باشید. این تیمی هندونه زیر بغلمون گذاشته. خوبی واقعا. نه واقعا من همیشه با مصطفی همیشه برای من یه جورایی میشه گفت که دلیلی که برای موندن میخوای همیشه مصطفی ما میگید تا زمانی که مانوئل ایرانه، یعنی باید درست تا زمانی که هست ولی تا زمانی که مانوئل مصطفی همیشه میگه. ولی واقعا جالب برای من، یعنی اون امید و اون پشت کاری که 2 تا داداش دارن واقعا برای من عجیبه. این امیده از کجا میاد؟ و کلا اصلا قبل که واردیم بشیم یه معرفی رو برای اونایی که میدونم اما احتمالاً گذرشون به زرینپال افتاده، ولی کلا یه معرفی از خودتون و زرینپال داشته باشید. تا دفعه مصطفی آقا شما. علی شروع کنم. آره بفرم. بزرگتر کدوم؟ علی بزرگتر. نه بابا سنی بزرگتر 2 سال بزرگتر. نه که من من متولد 64 هم، مصطفی متولد 66. 66 من 67. بسیار آقانی همین علی آخر مهر دیگه. اصلا نمیخوره رو 64. این بنده خدا هم 50 سال داشت کارش کرد. خب بفهمم. خب در مورد زرینپال بگم. حالا خودت تو زرینپال که سال 89 حالا به واسطه اون نیازی که وجود داشت ما زرینپال رو بالا آوردیم که همین نیاز پرداخت آنلاین و اینا رو برطرف کنیم. اون زمان اینجوری بود که سرویس دست بانک‌ها بود، دست پی اس پی هم نبود، دست بانک‌ها بود. خیلی سخت میدادن، داستاندار بود. حفظخان رستم بود. آره ما اومدیم آسونش کردیم، بعد گفتن که چه جالب میشه آسان‌تر تو کار کنیم و اینجوری شد که حالا زرینپال از 89 رفت. یعنی فکر کنم شما جزو اولین فینتکی‌های بازار. اون موقع رسم نبود فینتک و مینتک و این استارتاپ و این استارتاپ نه 89. آره خیلی آره. بعد مثلا تازه سال 93 92 93 تازه یه ذره زارهای استارتاپ ویکند استارتاپ و بعد فهمیدیم که کاسبی که میکردیم یه ذره فرق کرده بهش میگن استارتاپ. حالا در مورد با کلاس، حالا کلاسش فرق میکنه ولی در موردش صحبت میکنه تو این جلسه، تو این اپیزود. ولی میخوام برگردیم به اون امیده، اون اینکه ناامید نمیشه میمونید و با قول بعضیا میسازید و این داستانا چیه واقعا؟ این از کجا میاد؟ تیم برنامه‌تون چیه؟ ما خیلی راحت ببین خب صادقانش اینه که روزی 2 تا کله خر میزنیم که چیز بشه دیگه، تا اونا با شرایط بتونیم ادپته بشه. نه این صورت کم میاری دیگه. اون یکی از دوستان همیشه زنگ میزد و اینا وقتی که ما رو میگرفتن و اینا، از دوستانمونه همیشه زنگ میزد به من آقا دیگه پاشو بیا دیگه وقتشه. یه روز چیز حالا این ماجرا اخیر که پیش اومد اینا زنگ زد گفتش که ببین تو کله پاچه میخوری؟ گفتم که نه. گفت محال ممکن تو روزی کله پاچه یه دونه کله پاچه میخوری؟ گفتم نه بابا اصلا دوست ندارم و اینا. گفتش که ببین حتما میخوری، حتما اون کله پاچه یه داره سرتون رو کلا میذاره. والا شما 2 تا داداش اگه کله خر ببرسه بلا نزنید فکر کنم روزتون شب نرسه. با تمامی سر 10 قولتون میدن بیرون. ما واقعا کنار بیاد. ولی واقعا اینه که میگم حالا برگردیم به یه ذره انگیزه ها با این که اتفاقا
چیکار میشه کرد تو شرایط حال حاضر؟ واقعیت اینه که ما هر یک کار بلد بودیم دیگه. هر یک کار بلد بودیم، سعی کردیم که درست انجامش بدیم. الان یک کار یادمون بدن مثلا چه شکلی میشه با 2-3 هزار میلیارد اختلاس کرد و اینو قول میدیم بچه خوبی باشه که بدن بگیریم. ما بعداً رفتیم اینا فهموندن را خوش میدونه سرعت ایدیاله افتراس هم این کارا رو بلدیم، این کارا رو سعی کردیم درست انجامش بدیم تا جایی که بالاخره توانش وجود داشته، تا جایی که دانشش رو داشتیم، تا جایی که واقعا انگیزه هاش وجود داشته، سعی کردیم که به نحوی واقعا خدماتی رو بدیم که یه سری کسب و کار بتونه شکل بگیرن. واقعا حالا یه برگردیم معنوی هم به ماجرا نگاه بکنیم. میگم خیلی وقتا واقعا یه سری از اتفاقاتی که میفته در کناری که حالا دعای خیر پدر مادر و اینا وجود داره، ولی واقعا برکتی که احتمالاً برای سفره زرین‌پال وجود داره به واسطه کسب و کارهایی که کنارش شکل گرفته. واقعا خیلی وقتا انگیزه ته میکشه، ولی میبینی که 50,000 تا 300,000 تا کسب و کار دارن از خدماتت استفاده میکنن. راهی وجود نداره جز اینکه این مسیر رو بتونی ادامه بدی دیگه. دقیقاً برای من اینجوری میشه. بعضی موقع که خیلی عصبانی میشم، ناامید میشم، یادم مثلا اون پیامایی میفتم که توی روستای خیلی دور افتاده و اینا میگن که آقا از این سمینار ما کلی چیز یاد گرفتیم. اینا یک منبع خوب امیده فکر کنم. واقعا ما توی چه سالات به لحاظ کلی ما دنبال اجتماعیم دیگه. ما تو اجتماع شکل میگیرن. این چیزی که احتمالاً سبب میشه که من توی اینجا زندگی بکنم، توی اینجا کسب و کارم رو بکنم در مقایسه با یه سری کشورهای دیگه. واقعیت اینه که اجتماع دوستایی که وجود داره که متاسفانه خب میبینی در روز به روز کمتر و کمتر میشه. روز به روز احتمالاً رفیقامون توی جاهای دیگه این بیشتر میشن و این انگیزه واقعا کم رنگتر میشه. واقعا آدما با دوستاشون زنده، آدما احتمالاً با کسایی که کنارشونن سعی میکنن که مسیر رو ادامه بدن. خب طبیعتاً علی خب علی اون یاروی که میگفت میرن جهنم، مثلا فلانی و فلانی و فلانی تو بهشت یا تو جهنم. خب تو جهنم گفت پس برای جهنم خوش میگن، جهنم خوش میگن. خب علی شما اما این متاسفانه دوستان همه رفتن تو بهشت. نه حالا ما رفتیم این برون واسه کواز ماس باکسی آقا شما چی طوری میشه بعضی وقت نمیدونم، چون احتمالا شما 2 نفری خیلی میتونید ساپورت کنید. ما چون 2 نفریم احتمالا خیلی داریم مثلا به قول شما ساپورت میکنیم. یعنی اگر یه روزی یکی بی انگیزه باشه اون یکی داره پوشش میده و توی کسب و کار یه نفره یا حالا مثلا باز ما چون برادریم میگیم که حال اون یکی رو درک میکنیم، ولی مثلا ممکنه شریک باشن غریبه تر باشه، ممکنه باز سخت‌تر باشه. ولی آره اینه که به واسطه این که 2 نفریم کنار هم دیگه این میذاره هم دیگه بهتره. دقیقا این که کوفاندر داداشته خوبی یا بده؟ این هم مزیت داره هم خب ولی به نظرم کلیتش آره بهتره. من فکر کنم به هم دیگه امید میدید، به هم دیگه مثلا ببین یه آدم ما چیز میگن وقتی که میخوایی با یه نفر شرکت بکنی 2 کار قدیمی میگفتم بکن دیگه. مثلا میگفتم باشه یه سفر برو، یه سفر برو آخر رویش رو بشناسی دیگه. ما خب کلی سفر رفتیم توی بچگی. اون سفرات تو خونه نمیتونم بداریم تو سفر تو خودت چیز براسنا اخلاق آدم ها تو سفر واقعا فرق میکنن داشتون تو خونه. چیز شما دخترت چند وقتش از 3 سالش شدی، اخلاقت خدا انکلی تو سفر و تو خونه فرق نمیکنه. فرق میکنن. چه؟ آره راسته. خب و اینجوری بشه تو خونه هم میشناسیم. شما موقع کوفاندر پیدا کنید حتما یه سفر قبلش پیدا موقع قبل انتخاب کردن استارت زدن ویزا استارتاپ میتونه حتما یه سفر با هم برید
کلی باگ در یه سفر با هم دیگه رفتیم تو برگشتن اخلاق واقعی دست نه خوب بود. ما اصلا دیت ساعت ویکند بود، ما علی بودیم و افسرامون. بعد بابا ما رفت اونجا قشنگ فکر تو زمستون هم بود درسته، ما رو انداختن مردا رو انداختن این و خودش رفتن اون ور. البته ما اوکی بودیم ولی گفتیم شما برید اونجا جا کمه مثلا گرمه برید اونجا، ما این بعد تا صبح فقط سکته ولی اونجا خوب دیگر شد انشالله که بخیر. خیلی خوب. آقا ما دیگه ساختار بدم به صحبتمون، میخوام در مورد بیزنس مدل نریپال صحبت بکنیم که اصلا چجوری شکل گرفت و هر کدوم چه نقشی توش داشتید. میخوام بگم که تو ابتدای فعالیت قاعدتا شما نیومد بگید تمام من آپارتمان میخوام یا کل سگمنت او کل مثلا اون بازار هدفم میخوام دیگه، احتمالاً سگمنتیشن کرد یه سگمنت خاصی رو انتخاب کردید، درست اینجوری بوده یعنی؟ بعد چجوری انتخابش کردید، بر چه مبنای انتخابش کردید؟ من میگم خب اولین نکتهش این بود که ما اصلا زرین پالی چرا به وجود آوردیم، چون خودمون یه CRM نوشته بودیم، یه بچه CRM نوشته بودیم که می‌خواستیم به سرویس های هاستینگ و اینا بدیم. یعنی یه چیزی بود که مثلا موقع دومینیا آره میگفتیم که یا WHMCS انتخاب کن یا این انتخاب کن. البته که WHMCS همون موقع مثلا این چیزی که الان بود نبود و به خاطر این ما محصول اون رو میتونستیم بفروشیم. فکر کنم محصول اول دوم که فروختیم هم میگفتن خب درگاه چیکار کنیم، مثلا با فیش که نمیشه و اینا. خب مثلا این حس به وجود اومد که آقا این زمین پال نیازه. اولین مشتریامون دقیقاً همین کسایی بودن که این CRM رو خریده بودن. یعنی سگمنتی که شما میگی این بود که ما مثلا اول همه دست گذاشتیم احتمالاً روی این هاستینگ و دامین نشنده که دست چون خودمونم تقریباً داشتیم همون کار رو انجام میدادیم. خب نیازش معلوم. پس یعنی شما یه سگمنتی رو 80 تا مشتری از این محصولات فروخته بودیم. ببین واقعیتش اینه که سال 89 اصلا اینقدر خرید اینترنتی و اینا نبوده مثلا بگیم حالا ما دست گذاشتیم روی فروشگاه آنلاین. حالا اون موقع خود دیزی رو پایان شد یادم خرید فروش جدی تو اینترنت نبود دیگه. بعد اولین سرویس ها که فروخته میشد همین سرویس ها هاستینگ و دامین و اینترنت و این دو چیزا بود. آدم خود داشت نیاز به VPN و این راست میگی اون موقع CD و اینا. بعد 1000 تومن و 1000 CD و اینا سایت های خیلی معروف بودن، کش آن دلیوری هم کار میکردم. البته مجموعه پایگان و اینا چیز ایران چی بود؟ ایران بیز سنتر یا چیزی بود. آقا خب مجموعه های بزرگی بودن که داشتن من روی کش آن دلیوری کار میکردم. ما این تیکه سرویسی که بهشون فروخته بودیم و نیازه خیلی دم دست بود. میخواستم اتوماسیون رو کاملا برقرار بکنم. خب نیاز به درگاه داشت و بعد هی رفته سگمنت های دیگه اضافه شد. یعنی بعداً فروشنده های SMS اضافه شدن. من سگمنت خودشون میومدن شما اپروچ میکردید، شما میرفتید. ببین واقعیت اینه که ما مدلمون ساده این بود که سعی کردیم ایمپلیمنتیشن کاست رو صفر بکنیم. یعنی بر روی سیستم های متفاوت پلاگین های متفاوتی توسعه بدیم. ببینم فکر کنم 70-80 تا پلاگین بر سیستم های متفاوت توسعه دادیم. مثلا زیاد بود. خیلی زیادم 70-80 تا نه زیاد نکرد. ولی معلوم بود مثلا اوپن کارت رو شما استفاده میکنین برای یه نوع سرویس خاصی استفاده میکنین. همین مثلا WHMCS رو استفاده میکنی، هاستبیل رو استفاده میکنی، سیانس هایی که معلوم بود برای یه سگمنت خاصی طراحی شده. ممکنه یه کسی دیگه میومد برای یه سرویس دیگه از این استفاده میکرد. ولی ایمپلیمنتیشن کاست رو کمش کردیم، راحتش کردیم. عموما مشتری خودش هم اومد دیگه. یعنی اینکه بگم استراتژی دقیق ریختیم که مثلا میریم اینجا رو میگیریم کل بازار اون چی باشه که کم فاچه باشه خیلی کوچیک بود. خب این سگمنتی رو شما انتخاب کردید که نیاز داشتن به شما و شما هم بهشون اکسس داشتید، دسترسی داشتید. آره شما جواب چه مشکلی داشتن؟ مشکلی که شما اتوماسیون می‌خواستید اتوماسیون برای شما. ما یه چیزی بهشون فروخته بودیم که اتومات بکنه فرآیند فروش. غیر از اتومات اون موقع اصلا این درگاه داشتن و پرداخت یه جور اعتماد بود و اعتماد بود و بعد
اونم که خب میرفت خودش بره درگاه بگیره و اینا زماندار میشد دیگه، یعنی خیلی هم میشد هم نمیدادن بهش، مثلا گفتن گردش حسابت چیه، ما مثلا کپی سند بیار یه چیزایی. آره ما یاد اون موقع برای این سمینار خواستیم درگاه پاسارگاد بگیریم، فقط من یه ماه درگیر بودم برم بیام آخرا گرفتم، بعد با زنیپال آشنا شد، زنیپال اضافه کردیم، بعد اینجوری شد. اینم خوب، یعنی یکی از دلایل هم صرفه‌جویی در زمان و اون موقع بروکراسی اون بود که مثلا زیر یک روز درگاه میدی، ولی اصلا تو بانک‌ها اینجوری نه اصلا اونجا نبود. آره نه واقعا چیز بود. بعد شما خب یه رول مدلی بینا پیپل داشتید درسته؟ و بعدی که اون پیپل هم دقیقاً بیزنس مدلی که شما، یعنی می‌خواستم اینجوری بپرسم که روینیو مدل شما رو مبتنی بر کارمزد. نه دقیقاً درست. این کارمزد چجوری تعیین شد؟ یعنی این کارمزدشون چجوری تعیین کردید؟ مثلا 2%، 3%، چند درصد؟ اینو بر چه مبنایی تعیین کردید و آیا اصلا فکر کرد به روینیو مدل دیگه یا گفتید نه پیپل هم اینجوری من هم اینجوری باشه؟ ببین واقعیتش اینه که اون بره پیپل 2.9% کارمزد میگرفت. درگاه‌های بانکی هم توی ایران اون موقع کارمزد میگرفتن دیگه، 2% بانک سامان 2% بانک سامان میگرفت. بعد دیگه مثلا تحت شرایط خاصی مثلا اینو می آوردش تا 1% کف کارمزد شد، یعنی کسی زیر 1% کارمزد خدمات ارائه نمیداد. ما مدل اون موقع گذاشتیم که ما در حقیقت انگار اگر 2.5% ما بگیریم 1% رو بخوایم به بانک پرداخت بکنیم، 1.5% مارجین خودمون خواهد بود. مدل اولیه که شکل گرفت بر اساس این بود که ما 2.5% کارمزد میگرفتیم از پذیرنده و میگفتیم حالا پذیرنده میتونه تحت این مدلی انتقال بده این کارمزد رو روی خریدار. ولی ساده 2.5% کارمزد میگرفتیم که در مقایسه با مثلا درگاه‌های بانکی خودشون 2% کارمزد اصلیشون بود. ما سعی می‌کردیم که چون نبزنیم اینو کاهشش بدیم تا 1%. بعد رقابت‌ها شروع شد، کارمزدها رو کاهش دادن، بانک‌های بیشتری اومدن توی بازی، چون سرویس درگاه پرداخت مستقیما روی شتاب داده میشد دیگه، اصلا شاپرک و اینهای وجود نداشت. کارمزدها رو کم کردن، ما هم به تبع در حقیقت مجبور شدیم که کارمزدامون رو کم بکنیم. بعد اومدیم توی سالیان بعد کارمزدها سقف روشون گذاشتیم، باز کاهش دادیم و مدل ها رو همینجوری داینامیک مجبور بدیم که با حرکت و بازار هم تغییر شد. پس روینیو مدل شما یه چیز ثابتی نبود؟ نه، روزهای اول 2.5% کارمزد می‌گرفتیم، 1.5% بدون سقف کارمزدمون. تارگتمون یادمه اون روزهای اول این بود که 1,000,000 تومان کل گردش مالی که اتفاق بیفته توی زرینپال خودش عدده همین هولوش 300-400 هزار تومان بود، ولی مثلا میرسید به 1,000,000 تومان خیلی برامون جذاب بود. یعنی تارگت 1,000,000 تومان گردش مالی توی زرینپال اون موقع جذاب بود دیگه. ترکوندی 750,000 تومان اون موقع پیش بینیش زیر 7 تومان بود دیگه. پس خوب بود. چی شما پایه حقوق کارمند 300,000 تومان بود دیگه. ما اصلا دیدمان این بود که حقوق یک کارمند رو در بیاره، خودمون که شرکت داشت کارهای دیگه میکرد گفتیم حقوق یک کارمند رو در بیاره اوکی انجام. از کی شد یه بیزنس مجزا؟ از فکر کنم مثلا یه هفته بعدش مثلا ما فهمیدیم که اون تارگتی که گذاشتیم مثلا اشتباه، خیلی بیشتر از من بازار کشش اون پرت اصلا بهش به بازار زیاد فکر نکرده بودید، فقط یه چیزی بود که دم دستی اومد و گفتید این ایده هستش رو. آره ما تو اون برهه زمانی از 89 تا تقریبا 93-94 مشابه زرینپال 13 تا محصول تولید کردیم دیگه. مثلا فرض بفرمایید برای SMS یه کاری کردیم، برای شارژ اپراتورها یه کاری کردیم، ولی در نهایت توی 94 تصمیم گرفتیم که حالا یا اونها رو بدیمشون توی، یعنی مثلا کسایی که داشتن میگردوندنش واگذارشون کردیم، گفتیم این دیگه تمرکز فقط روی زرینپال باشه. البته مصادف هم شد با همون جذب سرمایه که انجام دادیم دیگه اون موقع. پس جذب سرمایه هم انجام دادید؟
که بین چلسی جمع سر انجام بدید و کلا ببین اصلا به نتیجه نرسید. 94 بود. خب اصلا جو سرمایه گذاری و استارتاپ و اینا شده بود. ما حالا با یکی از همین شرکت سرمایه گذاری خیلی معروف اون زمان که هنوز اسمش هست دیگه، خیلی برو بیا داشتیم. یعنی تقریبا ما هر هفته میرفتیم پردیس میومدیم و اینا مذاکره میکردیم و اینا، تا اینکه یه روز دیگه تقریبا اونورن داشتیم نهایی میکردیم. این ور یکی دیگه از دوستان زنگ زد گفتش که حتما مثلا فردا شنبه ما هم دیگر رو گفتیم آقا ما باید توافق کردیم، دست داریم ما هم دیگر گفت دست علی داد شما بیاین اینجا حتما با هم دیگه حرف بزن. بعد رفتیم و اینجوری بود که ما اونجا مثلا یک سال و نیم حرف میزدیم. البته خودمون هم هیچ علاقه به جذب سرمایه نداشتیم، یعنی خودمون داشتیم کشش میداد یاد بگیریم ما چی کار داشتیم یاد میگرفتیم چی هر چی که اومد یاد گرفته بودیم اومدیم اینور گفتیم و این سرمایه گذارم گفتش چی یاد گرفتیم ما بدم مثلا این که مثلا وان کلیک پیمنت تو دنیا مثلا چقدر جذاب. مثلا اگر هنوزم تو ایران وان کلیک پیمنت نداره درست سالی ولی اصلا میگن این وان کلیک پیمنت که باشه اصلا مثلا درصد پرداخت موفق رو تغییر میده. یا مثلا اگر رفتی تو صفحه پرداخت موفق نشد، خب تو ایران تقریبا کسی بهت زنگ نمیزنه بعدش بگه چرا پرداخت موفق بود. ولی مثلا این یکی از کارهاییه که حالا سرویس‌های پرداخت باید انجام بدن. میگه زنگ بزنه میگه آقا چرا پرداختت موفق نشد؟ چرا زنگ بزنید؟ نه نمیرسه زنگ بزنه. ببین واقعیت اینه که رونیو مدلمون رو بهتر شناختیم. اون موقع مثلا خب یه قراردادی داشتیم با بانک آینده، اون زمان یه سه قرارداد داشتیم با بانک پارسیان. رونیو مدل بهتر شناخته شد، یعنی او وقتی که تمرکز میکنه روی کاری بهتر احتمالاً متوجه میشه که کجاهاشو میتونی توسعه بدی. و همین که بالاخره توی اون جوه وجود داشت یه ذره جرأت و جسارت این داده شد که آقا بالاخره میشه خیلی کارهای بیشتری هم انجام داد. همه چیز مهیا شده بود دیگه، یعنی تقریبا توی سال 93 94 92 که تقریبا استارتاپ ویکند شروع شد دیگه، تقریبا گل کردنش توی 93 و 94 این بود. اونجا خیلی دیگه جو آماده بود، یه جوری بی کلاسی بود دیگه. همه میگفتن مثلا من اینقدر جذب سرمایه کردم و اینا، اما نکنی اصلا اینجا عقبونه دیگه. پنجشنبه رفتید چی شد؟ دیگه پنجشنبه رفتیم و صبح حرف زدیم و اینا، گفتیم مثلا بریم فکرامون رو بکنیم و اینا. رفتیم ولی پیشنهادش بهتره بود؟ نه ببین من اون بازه یک چیزی گفتم ان شاءالله همین طرفا از دست اون راضی باشن دیگه. بنده خدا خیلی اذیتشون کردی. ولی من گفتم حکایت اون بنده خدا حکایت شمر یزیده. بنده خدا هم خب تازه اومده بود توی محیط ایران، خیلی هم حواسش نبود ما چجوری تیکه میندازیم. گفتش که خب حالا من شمرم یا یزید؟ گفتم It's your choice، هر کدوم دوست داری بردار. خیلی فرقی نمیکنه. یه لحظه بنده خدا فکر کرد ای بابا مثلا چی زده این. واقعیت اینه که خیلی تفاوتی وجود نداشت بین ادبیات مرسوم. ما هم خب واقعا آشنا نبودیم به این ادبیات، همین طرفا داشتن یه جوری قمار میکردن. بالاخره این پتانسیل خیلی خیلی وجود داشت و درصد دسترسی اینترنت توی جامعه ما خیلی خوب بود. همه نشانگرایی بود که اینجا بالاخره میتونی اتفاق مهمی بیفته. هر دو طرف قمار میکردن دیگه، ولی قمارایی بود که بالاخره یه طرفی بازنده وجود داشت. یه وقتایی منتهی به این نشد که همه طرفا بتونن برنده باشن دیگه. آره بعد خب جذب سرمایه چقدر کمک کرد بهتون جذب سرمایه؟ یعنی حالا اصلا جذب سرمایه کردیم، یه سال بعدش سرمایه رو پس دادیم. خودش یه داستانه. بابا چرا سرمایه رو بای بک کردیم دیگه. خب چرا؟ خب پیتر شدیم. نه هم رسیدیم به 95 و داستان ترامپ و تحریما و آرا شد. همین که این ور اصلا یه اتفاق جدیدی که واسه زمین پال افتاد این بود که فیلتر شد زمین پال. یعنی هم رقیبای ما فیلتر شدن، فکر کنم اسپند 94 همه رقیبای ما فیلتر شدن. همین گفتن که شما دست دارین نشاف فیلتر شدین باعث فیلتر بشن و اینا.
ما گفتیم برای اینکه تابلو نشه خدا گفتم فیلتر این میرم این دیگه این شما باز بیا هر اتفاقی افتاد شما خودتون ما واقعا توی شرایط قرار گرفته بودیم خودمون از شرایط دیگه واقعا ترسیده بودیم. یعنی گفتیم خب همه رو زدن چرا ما رو چه برنامه‌ای برای ما دارن؟ قرار احتمالاً ما رو بکشن بالای چوبه دار، اونا رو فقط فیلتر کردن. همش توی فکرها بودیم که آقا چی میشه چی نمیشه و اینا. یه روز من توی جلسه بودم آمادم بودیم که آقا مثلا اگر فیلترمون کردن کی کجا بره کی کجا نره دیگه، تقریبا این هماهنگی نانوشته وجود داشت دیگه. من تو جلسه بودم بنده خدا با چیز احسان گلابگیر البسکو رو داشتن دیگه. اون موقع توی تجریش جلسه بودیم، یه دفعه دیدم موبایلم از تلفن داره همینجوری زنگ میخوره، علی زنگ میزنه، شرکت زنگ میزنه و اینا. گفتم به احسان که فکر کنم ما فیلتر شدیم شطوره سمت ما دیگه. گوشی جواب دادم، علی گفتش که فیلتر شدیم. گفتم که خب پس دور دادستانی من میام دیگه. حالا اصلا نرفته بودیم اونجا، نمیدونستیم واقعا ساختمونه کجاست کجا نیست. اول بار بود که میرید ها؟ آره شما فقط زیاد میرید. ببین قبلش ما یه سرویس وبلاگ داشتیم آفتابلاگ، خب تجربه این که فیلتر میشیم و فیلتر در میایم و اینا رو داشتیم، ولی اصلا اون موقع جای دیگه بود، توی وزارت ارشاد بود فکر کنم. اون موقع که به سال 95 رسید اصلا جاش عوض شده بود، ترسناک‌تر شده بود. خب رفتیم نشستیم اونجا رفتیم کردیم جا اصلا نشستیم و گفتیم ما فیلترشون می‌کنیم. یه هفته تقریبا اونجا میشستیم جلو در که فقط رام بدن ما حرف بزنیم، خودمون یه 2 دقیقه بتونیم دفاع کنیم. نه خب دیگه بعد یه هفته تونستیم مثلا چند دقیقه خودمون دفاع یکم راه مثلا به بنده خدا. خب حالا چه رابطه به چیز داشت، به سرمایه‌گذاریتون داشت؟ من سرمایه‌گذارمون ترسید دیگه اصلا گفت یعنی اون ور ترامپ اومده بود اگه که اون بندگان خدا رو انتخاب می‌کرد چی؟ اون پردیسیان اون فرق نداشت. اون هم شاید ببین ما اصلا چرا اینو انتخاب کردیم، چون گفتیم که با خودمون شخصیم بیشتر، حالا محوریت زمین پال بر اساس من و مصطفی ساختار شرکت درست که تو این سال‌ها سعی کردیم درستش کنیم و از نمیشه خیلی بهتر شد، ولی خب اون زمان که خیلی شخص‌تر بود. خوبی که دیدیم اینه که دیدیم اونورم یه خانواده هن، 2 تا 3 تا برادرن و بیشتر محوریت دست یه برادره. گفتیم با شخص احتمالاً راحت‌تر میتونیم کار کنیم تا چی. یه اصطلاح همون مثلا اومدیم از جلسه بیرون یه اصطلاح گرفتیم گفتیم مثلا فلان. آره سوال پرسیدیم اصطلاح پرسیدیم 2 نفر پرسیدیم آقا فلانی رو میشناسین، گفتن مثلا ریچش تو بیرون از ایران بهتر از ایران، یعنی تو بیرون از ایران شناخته شده تر. دیگه علی شد برگشتیم زور دست علی دادیم. اون موقع میادم شما دست علی میزید این بعد دیگه ولی واقعا امضا کردیم. خب همون فهمیده دست ما بی‌اعتباره حتما در هزار. خب بعد واقعا اون فشیمون شد در برای فیلترینگ طرف کشید. ببین اون موقع جنبنده اون این بود، حالا من علی همیشه یه اختلاف نظرهایی داریم که این اختلاف نظری خیلی وقتا سازنده است دیگه. وقتی که یه موضوعی رو همه روش کامیت داریم میگم یه جوری کار احتمالا میلنگه که ندیدیمش. وقتی که از زوایای متفاوت میبینیش، یعنی بودن شریک کمک میکنی که اتفاقا تو مجبور بشی مجابش بکنی، بتونی توضیح بدی که آقا چه اتفاقی داره میافته. خب شراکت احتمالا حسنش همینه که مجبور میشی که پاسخگویی بهتری وجود داشته باشه، در حالی که خودت ممکنه یه جایی خطایی بکنی و هزینه‌اش رو هم به نهایت خودم پرداخت میکنم دیگه. ولی وقتی که امانتی احتمالا وجود داره، چند نفر دارن کار میکنن یا یه شریک بیرونی وجود داره، سطح پاسخگویی باید سطح پاسخگویی مجاب کننده باشه. اون موقع اتفاقی که در عمل افتاد این بود که اونا گفتن که ما بیایم سهام اکثریت رو بخریم، بریم مسائل رو از یه کانال های دیگه که بلدیم حلش بکنیم، یا اینکه چیز بکنیم اصلا شما بخرید. ما هم گفتیم که مثلا میخریم دیگه، تو همون جلسه نشسته بودیم. آره مثلا فکر نمیکرد بنده خدا به این فکر میکرد که تو این شرایط شاید بتونه اکثریت رو بگیره.
ما گفتیم خب شما هم به پیگیری بکنید. گفتیم خب شما پیگیری بکنید، اصلا مسئله نداره، ولی اگه تونستید حل بکنید مثلا ما سهام بیشتر هم بهتون میدیم. ولی ما حاضریم بخریم با شرایط حال حاضر. اومدیم از جلسه بیرون، بعدی گفتم که از کجا پولی بیاریم حالا بخوایم سهام یه رو بخریم. گفتیم همه بازار بسته است، یا ما میتونیم حلش رو کنیم اتفاق میفته، یا اینکه نمیتونیم حلش رو کنیم نهایت میمونیم دو شرمنده دیگه. بیا اصلا خودت برنامه یه چی گفتم نگاه تو جدی نگید. واقعیت اینه که اونا رفتن پیگیری کردن، ما مدلمون این بود که بریم پاپیچ بشیم دیگه. در نهایت سهام رو بای بک کردیم. زرین پادم فکر کنم یه هفته بعدش از فیلتر خارج شد دیگه. ما موندیم یه اقیانوس آبی و یه امتی که به ما فوش میدارن که چیکار کردن. نه فوش میدادن هم استفاده میکنن تو زمین پاد همیشه اینجوری از رقیبا احتمالاً چیز میکردن، مورد عنایت ما رو قرار میدادن، ولی خب چیز طبیعتاً استفاده کننده ها واقعا خب خیلی بیشتر شدن. خیلی خوب. ببین من میخوام برگردم یکم بتونیم دو سه تا چیزام به بچه‌ها انتقال بدیم. این هستش که شما اوایل که فعالیت رو شروع کردید اینها استراتژی بود به بازارتون چی بود؟ این جذب مخاطب است، چه کانال استفاده کرد، مثلا چه استراتژی داشتید؟ اول رایگان دادید، کارمزد صفر دادید، یا مثلا رفتید بازیگر بزرگ رو پیدا کردید بازشون مثلا چجوری خودتون توسعه بازار دادید؟ کلا ارلی ادپترامون مشخص بود، روی همون مسئله سام سی آر ام بود. شروع کردیم اینها رو بازاریابی کردن به واسطه شبکه ارتباطاتی که وجود داشت، یعنی محصولی قبلا بهشون فروخته بودیم. بعد که حالا یه ذره زرین پاد شکل بهتری گرفت، میگم حالا سال 95 اینها شد، شما به استراتژی ها بیشتر فکر کردیم، یه سری مدل های فریمیوم سعی کردیم درست بکنیم. گفتیم آقا بیاین مثلا کارت زرین کارت رو عرضه کردیم، گفتیم رو این کارت مثلا کارمزد اون رو نصف میگیریم، توی یه مدل سه‌شنبه طلایی کارمزد نمیگیریم، ماه اولی که عضو میشه شخص کارمزد نمیگیریم. سعی کردیم که بسته ای درست بکنیم. میگم اگه روز اول بخوام میگم واقعا چی داشتیم، روز اول هیچ کدوم از اینا نداشتیم، ولی خب نیازش بود دیگه، همه نیاز داشت. ولی الان خب توی مرحله هستی که خب نمیدونم بازار بازم جا داری بزرگتر بشه، چجوری یا اشباه شدی؟ ببین اگه چیز رگولاتور بذاره خب خیلی کارها میشه کرد. هنوز کماکان آمارهای رسمی هم که نگاه میکنی 93-4% تراکنشایی که با کارت داره انجام میشه. پرداخت آنلاین اینا همش 7% حد اکثر. یعنی حتی کرونا هم که اتفاق افتاد خیلی این آمار رو جابجا نکرد، ولی اجازه ورود به اون بازار داده نمیشه. یعنی میدونه رگولاتور، میدونه شرکت هایی که به هر صورت تو این حوزه دارن فعالیت میکنن از یه مجوز ذاتی انحصاری دارن استفاده میکنن و طبیعتا اگه این تنگه یه ترک کوچولو برداره، واقعا سهمی که شرکت های پرداختیار به اصطلاح میتونن بردارن خیلی خیلی بزرگه. خب پس تو این شرایط شما چجوری باید بیزنس بکنید الان؟ واقعا همین میخواد نگه داره؟ نه ما سعی میکنیم سیخ بزنیم بریم تو اون بازارها وارد شیم دیگه. باید سعی ضرر میده. مجبوری ضرر بزنید. این واقعیت اینه که هیچ راهی وجود نداره دیگه. الان نصف همینطور میگن دعوا تو حوزه ما سر پوله دیگه، سر جون و اینا نیست. متاسفانه سر پولم که خیلی سخته که بخوان ازش چیز بکنن دیگه، دست بکشن. آره خیلی خب. بعد این که چالش‌های رگولاتوری خب خیلی فکر کنم زیاد داشته، چالش‌های قانونی و رگولاتوری خیلی زیاد داشته. بخوایم بگیم خیلی کار شبنامه باشه، ولی اون بولداش رو هم میشه بگی که مثلا یه شما خیلی مستعد پولشویی، درسته؟ کلا میشه قشنگ یکی از بیزنس مدلامون میتونه نه بعد دیگران پولشویی کن، نه خودمونم میتونیم حالا خودتون رو بدش کن. ولی خب واقعا اینه که کلا رگولاتور چه چالشه کلا براتون تو این چند سال؟ ببین الان مثلا همین یه حالا چون گفتی پولشویی اینا، ما مثلا خب خودمون خیلی چیزا رو می‌بینیم مثلا می‌کنیم سمتش نیم. مثلا الان در نگاه ما توی مثلا 2 سال گذشته خیلی سرویس‌ها میدادن که ما اصلا سمتش نرفتیم، چون احساس میکردیم این
این سرویسی که داره داده میشه مشکل داره. هرچند مثلا در چه لحاظ اخلاقی نه بیزینسی نه ما چه درسته به اخلاقیات پایه نداره در نهایت رفت اول اوپن میشه شما جالب نه واقعیت اینه که چیز دیگه به لحاظ قانونی در نهایت اتفاقی که داره میافته اینه که همین این انگیزه های پولشویی خیلی توش پررنگه دیگه. یعنی اگه سرویسی بدهم که انگیزه ها توش خیلی پررنگ باشه باید بدونم پوستم هم توی بازیه دیگه. به لحاظ کلی ما پرداختی ها رو پوستمون توی بازیه. اگر بخوایم واقعا به سلامت خیلی از مسائل رو بتونیم انشالله ازش عبور بکنیم، موضوعیه که باید خیلی حواسمون باشه که اتفاق ناگواری نیفته دیگه. یعنی مثلا میشه همون قضیه سال 95 خب ما تونستیم زمین پا در فیلتر در بیاریم. چرا؟ چون که گفت اصلا استدلال اون این بود ما 2 هفته 3 هفته قبلش جای جلسه بودیم هم که یکی از همین پلیس امنیت بود، جای عجب غریبی هم نبود. همه برای حالا کسایی که داشتن شبیه ما سرویس میدادن اصلا جلسه موضوعش این بود که آقا به پیون فروشا سرویس ندیم. خب ما اول جلسه نشستیم میگوش گفتیم ما سرویس نمیدیم، ولی بقیه همه داشتن چونه میزنن که آقا سرویس بدیم ندیم و اینا. ما اصلا گفتیم ما اصلا اشتباهی به این جلسه دعوت شدیم. خب که دلالی که فیلتر نمیشین هم همینه. خیلی بچه حرف گوش کنید. نه حرف گوش کنیم نیستیم ولی خودمون میدونیم سعی میکنیم یه جاهایی بالاخره مجبوری ترمازه رو پاتو بذاری روش دیگه. ما خیلی واقعا بچه حرف گوش کنی به نظر نیستیم دیگه. آره کمتر هست. حالا تا اینجا نگهش داریم یه استراحت بکنیم. مرسی ازتون، مرسی از شما که با ما بودید. یه استراحتی بکنیم بریم و برگردیم. میخوام اسپانسر این اپیزود رو بهتون معرفی بکنم. مرکز نوآوری ایران زمین که زیر نظر بانک ایران زمین فعالیت میکنه. از سال 98 کارش رو شروع کرده با حمایت از استارتاپ های حوزه فینتک، بیگ دیتا، هوش مصنوعی، بلاک چین و تجارت الکترونیک. مزیت اصلی مرکز نوآوری ایران زمین اینه که شما میتونید دسترسی خوب داشته باشید به شبکه همکاران بانک ایران زمین که این خودش نکته خیلی مهم میشه. همچنین دسترسی به بانکداری باز ایران زمین که خیلی شما رو کمک میکنه توی تسهیل کاری که میخواید انجام بدید. خدماتی که مرکز نوآوری ایران زمین بهتون میده خدماتی مثل فضای کار اشتراکی، اون حمایت مالی که بهتون انجام میده، مشاوره تخصصی که بهتون میده، منتورای تخصصی و متخصص حوزه خودتون رو در اختیارتون قرار میده، اون شبکه سرمایه‌گذاران و ارتباطی با سرمایه‌گذاران فراهم میشه و اون بحث تیم سازی و شبکه آدم‌های متخصصی که براتون فراهم میکنه نکته های اهمیتی هستش. همچنین از زیرساخت‌ها و بانکداری باز خود ایران زمین هم میتونید استفاده کنید برای توسعه بیزنستون. پس اگر دوست داشتید برای اطلاعات بیشتر وارد این سایتشون بشید و دنبالشون کنید. مرسی که تا الان پیش ما هستید. از اسپانسر محترم مرکز نوآوری ایران زمین هم خیلی تشکر میکنیم بابت اینکه مقدمات آماده سازی این اپیزود رو برامون فراهم کردن. مرسی از شما دوتا داداشای گل با اخلاق و هر دوش کام نظر داد. آره خب انشالله که اینجوری. از آموزشم میخوام یکم در مورد خود زرین پا که نه ولی اون اکوسیستمی که خودتون ساختی صحبت بکنیم. این که اول خب چالش منابع انسانی کم هم احتمالا نداشتید. میخوام ببینم که چطور این تیم رو تشکیل دادید، اون ساختاری که در من یادم توی وظایف و تعداد خیلی زیاد شد و اینها. الان چجوری اینو تونستی مدیریتش بکنی و کلا حالا هر کدوم که خواستی جواب پیدا. این که کلا ساختار سازمانی مشخصی دارید ندارید، بر چه مبنایی بهش رسیدید، چطوری منابع انسانی بحث منابع انسانی رو پیش میبرید، بحث تعارضات رو پیش میبرید، بحث انگیزه رو ایجاد میکنید. تو این شرایط هم که وضعیت هم خب به هر حال متخصصی هم کم و بحث مهاجرتی نساد، میخوام بیشتر در مورد موانع منابع انسانی صحبت کنیم توی زرین پا. اوکی بگو دیگه. من فقط تو مدیر عاملی این تو از جواب. خب اوکی. ببین واقعیتش اینه که چالش منابع انسانی خب همیشه یکی از موضوعاتیه که وجود داره دیگه. ما بچه‌ها همیشه ساختار سازمانمون به آرسنال تشبیه کاوایی که یا این قشنگه. اینا میرن چیز میکنن دیگه
میان هی بازیکن میسازن وقتی که میخواد گل بکنه مجبوری بفروشش به یه جایی البته دیگه. پندسیم یکی دو سال این کار نمیکنم ولی انشالله که نباشه. خب شما اینجوری چند شدین پارسا؟ متاسف دوم خیرش چند سال اول رو ندیدین؟ میشه اشاره درست ما انشالله که بشه. خب شما کارآموز میگیرید وارد چیز نشه که کارآموز میگیرید نه واقعیت اینه که ما تیمی که از زرینپال از روز اول وجود داشتن خب شاکلش همینه. خوبی سازمان ما حالا خدا رو شکر این بوده که یه سری از نیروها که پست کلیدی رو دارن واقعا رفته با سازمان بزرگ شد. ببین اوایل مثلا شما چجوری حقوق نداشتی پول داشتی بهشون بدی یا مثلا چجوری آدما رو نگه می‌داشتی؟ اوایل که با بدبختی خب طبیعتا نیرویی که میگرفتیم نیرویی بود که سعی می‌کردیم که کمکش بکنیم که یاد بگیره. یه جایی تصمیم گرفتیم، یعنی دخالت من توی تک خیلی زیاد بود. یعنی کسب و کار تک دیگه. همه آدمایی که دور میز میشستیم کد میزدیم دیگه. اون موقع اینجوری نبود. خودت هم بک‌گراند فنیه؟ آره دیگه طبیعتا هم من هم علی. مثلا که برام نه تو بیزینسی پس تام نه دیگه ما چیزم. خب هنوزم دخالت میکنیم. خیلی وقت داره. الان مثلا شما یا بوده از سال چی تو چی؟ تو چی میگی؟ تو از اون چی درد شدی؟ شما مدیر عاملش هم چی کار داری؟ من رئیس هیئت مدیره. تو تیم اجرا نداره چی نیست؟ چرا یه سری کارهایی که بیاد سمت من انجام دادم مثلا بیشتر آجا علکی نشستی تو بیاد چیزی داره رانی تنه دیگه. نه تقریبا میشه گفتش که من رول خاصی توی زرینپال ندارم ولی کمک میکنم به بچه. یعنی من بیشتر با کمک میکنم. خب بازیکن سایه یا بازیکن سایه. پس حرف تحصیلات میگیره ولی خب یادی هیچ رانی نداره. نه ببین واقعیت اینه که تو رول سازمانیه اینه که شما خب داداشید و اینا چجوری کارا با هم تقسیم میکنه چجوری چیز که مثلا ما اینجوری بوده که مفهوم مدیر عامل حالا چون به خاطر چیز مثلا به معاینه گفت شما مارکتینگ یاد بگیر به معادله گفتون شما عملیات اینجوری بود برای شما. ببین آخه ما توی زرینپال یه قسمت بزرگ مالی چیز داریم، مالی حالا تصفیه و این ها مالی عملیات ما که اون مالی عملیات بیشترش همش سمت من داره انجام میشه. یه دونه مالی جداگونه هم داریم که اصلا همون مالیه که همه شرکت داره. آره مرسوم شرکت. و شما مالی عملیات چجوری؟ دقیقاً. ولی خب الان داریم سعی می‌کنیم الان حالا میگم من چیزا هیچ کارم این واقعیت اینه که ما داریم الان سعی میکنیم که خودمون رو از ساختارهای اجرایی خیلی زیاد خارج بکنیم. یعنی توی 1401 هدفمون این بود که انشالله یه دونمون بتونه خارج بشه. 1402 اینه که انشالله بتونیم وابستگی بیزنس بتون کم وابستگی بیزنس رو احتمالاً بتونیم کم بکنیم، برسیم به اون جاهایی که احتمالاً داریم سرمایه گذاری میکنیم، اون جایی که احتمالاً پتانسیل رشد مناسب‌تری وجود داره. یعنی به صرف خودت گفتی که بالاخره با داشتن یه همچین رگولاتوری توسعه نمیتونه احتمالاً متمرکز توی یه جا باشه، مجبوری که زمینه‌های بیشتری رو باز بکنی اینکه احتمالاً بتونه توسعه توی این مسیرها بهتر اتفاق بیفته. متوجهم. خب ببین الان شما کسب و کار خانوادگی دارید، یعنی تقریبا خودتون فقط شما دو تا داداش هستید یا باز خانواده هم؟ نه همین دو تا پدر اون کم کاری کرده. آره اصلا همسر یه چیزی کسی نیست. نه عرضم حضور شما که خب این که چطور توی صحبتات میدونم گفتید این که خیلی به شما وابستن و عملا ساختار سازمانی یعنی اون حاکمیت شرکتی توی بیزنس شما وجود نداره، دارید ایجادش بکنید. البته خیلی بهت میگم به نسبت میگم مثلا 95 حاکمیت شرکتی واقعا هیچ بود. ما اومدیم طبیعتا اولین قسمت هایی که گذاشتیم زمین تک بود. CTO اومدیم مستقر کردیم، بعد خدا یک سال و نیمی تلاش کرد توی این حوزه. یه دفعه انقلاب نرمی از داخل صورت پذیرفت. یکی از بچه‌ها اون اومد نشست اونجا. این قصه‌ای بود که یه جایی فراز و نشیب وجود داشت. یعنی زمانی که ما فیلتر شدیم، زمانی که مجبور شدیم سرمایه گذارمون رو پس بدیم، همینا مجبورت میکنه که یه نگاه و بازنگری بکنی توی هزینه‌هات. وقتی که میخوای هزینه‌ها کم بکنی خب صادقانه مجبور میشی که
یه نگاه جزئی تری به بهره‌وری هم بکنید. این اتفاقات کلا خیلی سینوسی تو کسب و کار ما خدا رو شکر افتاده و ما تونستیم توی هر کدوم از اینها ما عملکرد قابل قبولی داشته باشیم. کاری که داره الان انجام میشه توی 1400 1401 و انشالله 1402 اینه که واقعا حاکمیت شرکتی رو بتونیم تقویتش بکنیم، لایه هیئت مدیره رو بتونیم انشالله تقویتش بکنیم، تصمیمات از هیئتی در بیاد. هیئت مدیره هیئتی به هیئت اینم واقعا خیلی سزا، یعنی این بحثی که تصمیمات هیئتی و تصمیمات مبتنی بر این که برای استراتژی و رودمپ مشخص نباشه خیلی بالا. این مثالا رو دیدم. تیم تضییع نمیشه اینجوری. خیلی مثلا اینجوری واسه که مثلا اونم خیلی توجیهن چون مشکلات این برم دیدن بعدشون نمیاد که اصلا تجربه متفاوت داشته باشه. مثلا من بعضیا دیدم که خب ذات استارتاپ ذات مثلا این شکلی خودش فعلا قطعیت زیاد هست. وقتی که شما عدم قطعیت رو 2 برابر بکنی، یعنی که هر بار بخواید تکون عوضش بکنید، خب نیروی انسانی خیلی متفاوتی میخواد برای این پوزیشن. یه سری که باید بتونین عدم قطعیت رو درک بکنن. خیلی آدما نیاز نیستن که این عدم قطعیت رو چجوری میتونید آدما رو هم بیا پیداشون بکنید یا بسازیدشون که اینجوری واقعا مثلا یکی از چیزایی که گزینش نیروامونه طبیعتا نیروهایی که اضافه داریم میکنیم به سازمانیه که واقعا قبول بکنه که اینجا عدم قطعیت خیلی بالاست و آماده باشه برای اینکه تغییر بکنه. این توی چیز حالا برندمون توی دی ان ایمون سعی کردیم وجود داشته باشه. توی در حقیقت کسب و کارمون هم به نحو مشخصی وجود داره، یعنی واقعا عدم قطعیت اینجا بالاست. اونجا گفتی آقا شب میخوابیم یه مسئول جدید بخوای بیاری بالا، ما اینجا شب میخوابیم صبح پا میشیم میبینیم یه دفعه شرایط تغییر کرد، نماد الزامی شده، کد مالیاتی الزام شده، کلی چیز نیست توی کسب و کار ما. واقعا شب خوابیدیم صبح پا شدیم تغییر کرده. من چیزی با این مدیریت تونست مدیریت بحران کنه، مدیریت تغییر خودت حالا به شخصا تیم رو بدش. ببین واقعیت اینه که چیز راه دیگه میگم من برمیگردم به اون حرف اولا، همین کاره رو بلد بودیم انجامش بدیم، سعی کردیم به درست‌ترین شیوه ممکنی که بلدیم انجامش بدیم، درست‌ترین و پاپیچ‌ترین دیگه، یعنی این بهش که انجام. حالا در مورد نیروی انسانی برگردیم این هستش که چطور در مورد باید قطعیت آداپت می‌کنید. ببین آخه واقعیت اینه که زرین پالا از بیرون ببینه خودت میدونی دیگه عدم قطعیت وجود داره، یعنی کسی که انتخاب میکنه به قول آقای ظریف ما انتخاب میکنیم که این شکلش نشونه با این پیش‌فرض میاد، با این پیش‌فرض وجود داره و طبیعتا این رو سعی میکنیم توی جلسه های مصاحبه خیلی پررنگ انتقال خیلی میان بعد مثلا یه دعا به خاطر همین عدم قطعیت میرن. آره یعنی خب اونایی که میمونن دیگه میمونن خب معمولا میمونن. واقعا مثلا میبینی وقتی میمونه دیگه 4-5 سال مونده. من دیدم واقعا مثلا اون صمیمیتی که تو تیم زرین پالاس واقعا جای دیگه زیاد نمیبینم. واقعا 2-3 باری هم که رفته بودیم کجا بود استاف داشت این داستان واقعا مثلا تیم میدم انگار یه خانواده اید واقعا. حالا نمیدونم چقدر خودتون کمک کردین این شکلی بشه ولی اینجوری که مشخص شما اتوپایلوت گذاشته بیزید سو من احساس داشتم کارو خلاص کرده. واقعا من میگم چیز ما غذا هیچ موقع نپختیم ولی غذا پختن این شکلی نیست که بگم مثلا نمک و روغنش میگه به مقدار کافی دیگه خیلی وزن نداره دیگه. واقعا توی بیزنس بله همه اون مواد اولیه مشخصن، مواد اولیه طبیعتا توی سازمان آدماست، فرایندهاست و طبیعتا امکانات و سخت افزار و حالا ابزاریه که در اختیارشون قرار میده. منظورم ابزار هم سخت افزار هم نرم افزاره دیگه، اینو مهیاست. ولی اینکه نمک و روغن به چه قد میخواد باید ببینی که چی در میاد دیگه. این نمک چرا اضافه بر اساس تجربه و ساین فتا بهش رسیدیم. واقعیت اینه که مجبوری که بازی‌هایی رو بکنی، یعنی تو حوزه منابع انسانی. خب میگم از دید من ما یه زمین بازی داریم، یا باید بازی رو جذابش بکنین که تو این زمین اتفاق بیفته، یا آدما بلدن برن گل کوچیک کنار شرکت بازی بکن. این که من چجوری بتونم مسیر رو به نحوی بسازمش که اتفاقات واقعا اینجا بیفته، اون استکاکاتی که وجود داره اونجا اون خیلی نره خیلی قشنگ، یعنی که
تمام وقتش و تمام آیندهش رو تو اینجا ببینه یا به طور شریکی جزوی از طبیعتا میگم که واقعا آیندهش اینجا ببینه خودش یه نکته. ببین من میگم مثلا یه روز زنه وارد بچه‌ای که توی مثلا سهام بهشون میدید، سهام تشویق رو بهشون میدید؟ نه ما سهام نمیدیم ولی شناخته که داره الان 50 هم هست 49 از 99 منم 49 از 99 علیه بقیه چی بود؟ یه بنده خدایی آقای محمدی از روز اول با این بر میتونه وایسا همین بر وایسا بسیار. پس کلا سرمایه گذار که کلا نمیخواد بگیرید شما خودتون سرمایه گذاری میکنید. ببین تو شرایط فعلی اصلا سرمایه گذاری نمیاد میسه اصلا من دیدم که شما خب چند تا استارتاپ جدید رو انداختید و همینجور داره چیز بکنید و این تجربه راه اندازی زریپا داره به تو کمک کنه اونجا رو راه اندازی. آره خیلی کمک میکنه. بعد ایشالله که اونم علالای نیست دیگه دوستان 1 2 3 4 اونم ولی به جهت چه نظر علاله من نمیدونم. نه ببین واقعیت اینه که ساختاره ببین من مثلا اینه میگن یه زمانی نیازه یه چیزایی بوده که با یه پلی استیشن خریدن شما میتونی توی شرکت مسئله حل بکنی. یه زمانی کمک کردی نیروات ماشین بخرن. یه زمانی دغدغه شده دغدغه خونه خریدن. خب نمیتونم حلش بکنم، صادقانه نمیتونم حلش بکنم، یعنی احتمالاً برای اصلا اندازه نیست باشه اندازه دهنم سعی بکنم یه کاری بکنم دیگه. ولی تو همون شرایط هم شما احتمالا میتونی یه بازی را بندازی که آدم ها انگیزه داشته باشن توش کار بکن. مثلا ما تا 1 سال قبل مدل سهم از فروش نداشتیم. 1 سال قبل اومدیم یه بازی جدیدی مطرح کردیم به نام سهم از فروش. چقدر کار میکنه؟ از دید من 2-3 سال حتما کار میکنه. بعد 2-3 سال شما احتیاج داری به یه بازی جدیدی. بر حسب اینکه واقعا چقدر کسب و کارت رو بتونی نمایی بزرگش بکنی اینجا هم میتونی احتمالاً اتفاقات رو شکل بدی. واقعا احتیاج یه زمانی بذاری همه چیز پخته بشه. میگم حکایت غذا پختن است دیگه. هی نمیشه در زود غذا باز کنی ببینی پخت یا نپخت. حتما غذات خراب میشه. باید بذاری بالاخره یه چیزی در میاد دیگه. تهش هنر آشپزه که بتونه مزهش رو مناسب سر. میخوام در مورد یکم مارکتینگ صحبت کنیم و دیگه با بحث رو تمام کنیم چون دیگه تایممون داره تمام میشه. شما تو هر استیج از رشدتون فعالیتا کانال‌های مارکتینگ یا روش‌های و استراتژی مختلف مارکتینگ رو جذب داشتید دیگه. اول فقط متوجه شدید دیگه شما مثلا یه سری مشتری آماده داشتید و اونا اومدن. بعدش چیکار کردید؟ تو هر مرحله از رشدتون چه کاری کردید که مخاطب جذب شد اون یوزر چی بهش میگید شما پذیرنده جذب شد؟ ببین یه سری جاها هم نادانسته یه سری کارایی کردیم که اومدن برمیگردیم بعدم برگردیم مثلا اسمش این بوده این کاری که کردم اینجا رو دست گذاشته دیگه. من نمیدونم تو این اینجوری بود، یعنی بعدش تازه فهمیدم که این اسمش این بوده. شما بگید من شو دستش هم بگم. ببین مثلا خب ما جامعه مخاطب اون کسایی که میخواد یک کسب و کاری راه بندازن، یعنی آدمی که میخواد یک کسب و کاری راه بندازه و طبیعتا هنوز ممکن است شکل رسمی به خودش نگرفته باشه، میخواد بالاخره با یه ریسک کمتری ببینه واقعا میشه یک کاری راه انداخت یا نه. به درد یعنی احتمالا انتخابش یکی از چیزایی که تو ذهنش چشمک میزنه زرین پاله. سعی کردیم که تو محیط‌های اینچنینی حضور پیدا بکنیم. مثلا رویدادها اسپانسر رو شده اینا. حالا اصلا اسپانسر نه، حتی خودمونم فیس بشیم اونجا حضور داشته باشیم، یعنی سخنران و داور. اصلا شما دیدید که مثلا استارتاپ ها خیلی خوبه که تو مراحل MVP اینا درگیر بحث درگاه اینا نشن. بهتره که مثلا ما تو محیط استارتاپ باشیم. حالی بیشتر درگیر شده اینجا رفته فوزرنپا رو معرفی کرده، مثلا بونس میدادی، چه تخفیف میدادی، چی میدادی؟ درست. مثلا اینا خودش چیز رایگان دیگه. دقیقاً از خودت و برند شخصیتون یا
تو فکر کنم کمتر ولی علی خیلی بیشتر. همون کردیم دیگه. حالا بالاخره هر کسی به هر کسی یه بازی رو گرفته کشه. یعنی شما رفته جای مختلف دیدید که توی جامعه استارتاپی احتمالاً حضور داریم. احتمالاً تعریفش اینه. آره چون دیدید سگمنتتون اونجا کانالش هم اینه که کلونیشون کجاست، اتفاقا تو رویدادها رفتید اونجا به موقع آفر خوب دارید یا خودتون در معرض قرار دادید. دقیقاً. طبیعتاً در حقیقت برای اینکه بتونیم ورود رو تسهیل رو راحت تر بکنیم سعی کردیم که یه سری سرویس ها رو ایجاد بکنیم که شروع کسب و کار دردش کمتر بشه دیگه. یعنی احتمالا فقط تمرکز بکنه روی اینکه کسب و کارم رو چه شکلی میخوام اصلش رو توسعه بدم. اهم از اینکه ماژول ها رو توسعه دادیم، اهم از اینکه مدل هایی رو آوردیم که بیا ما اول کارمزد نده فلان اتفاق بیفته، در نهایت کارمزد کمتری بدی. یه جایی با باندلینگ اومدیم این کار رو انجام دادیم. یعنی چی باندلینگ؟ مثلا خودمون اومدیم سرویس هامون رو با یه سرویس دهنده بیرونی دیگه ترکیب کردیم، جشنواره گذاشتیم. طبیعتا این مدل های مرسومی که توی شب یلدا توی شب یلدا ما اصولا سعی می‌کنیم که یه مدل باندلینگ داشته باشیم، مثلا با فروشنده هاستینگ و دامین. اونجا هم متصوریم که شروع کسب و کار فروشنده های سرویس هایی که کمک میکنه. آره هاستینگ ها خیلی خوبن برای شما. مثلا کمک میکنه که خط تلفن داشته باشن. اونجایی که کمک میکنه من یه ذره از بیزنس کوچیک یه نفره خارج بشن به یه بیزنس 4-5 نفره. اینجا کمک این مسیریه که ما احتمالاً میتونیم خیلی توش تاثیرگذار باشیم. طبیعتاً از یک کسب و کار 5-6 نفر تبدیل شدنش به یه شرکت هم باز نقطه‌ایه که ما میتونیم کمک بکنیم با یه سری سرویس ها و کارهایی که میتونه اتفاق بیفته. در نهایت مسیریه که میگم ما سعی میکنیم که فانل بزرگتری از مشتری‌ها داشته باشیم، چیزی که ما رو محدود بکنه که این فانل کوچیک‌تر بشود همیشه حتما به کسب و کار ما لطمه میزنه. یعنی یه چیزی مثل نماد اجباری، یه چیزی مثل کد مالیاتی حتما کمک میکنه، حتما ضرر میرسونه به کسب و کارمون. و سعی میکنیم اونجا اتفاقا اکت بیشتری داشته باشیم برای اینکه قانونگذار رو بالاخره حاکمیت رو مجابش بکنیم که اینجا واقعا اتفاق خاصی نمیفته. اگه یه قدم عقب‌تر بذاری اجازه بده که بیشتر اتفاق بیفته. تو محیط رقابت من می‌بینم خب بازیگرا به هر حال پرداختیار زیاد داریم و حالا روش‌های مختلف هم اضافه میشه، تکنولوژی جدید اضافه میشه و اصلا تو محیط رقابت چطوری دوام آوردید؟ تو بگو دیگه. ما سعی کردیم همیشه لبه تکنولوژی باشیم. از نظر فنی حداقل اینه که ما ادعامون اینه که همیشه احتمالاً جلوتر از رقیبامون هست. و چجوری رصد میکنید در رقبا؟ خب بالاخره چه بازاری نیستش که حالا میگی مثلا تعداد بازیگرها خیلی زیاده ولی بازیگرای جدی توی حوزه خیلی زیاد نیستن. اون چیز واقعا اصلا نگاهمون به رقیبامون نیستش. ما مثلا یه چیزی که مصطفی توی جلسه ها مثلا بچه‌ها روش چیز میکنن همیشه نگاهشون به استرایپ. یعنی مثلا آقا فلان سرویس الان استرایپ اضافه کرد، فلان API الان استرایپ اضافه شده. خب شما که در رقابت بین‌المللی چی؟ رقابت بین‌المللی نداریم ولی نگاهمون نگاه میگیره که توسعه محصولی هست. آره. خب مثلا اصلا برات مهم نیست مثلا حالا یه رقیب استانبول یه رقیب تراس سهم بازار سیادی اصلا مهم نیست. ببین واقعیت اینه که یه سری بازارها ما خواسته مثلا ازشون خارج شدیم دیگه. بازار حوزه رمزارزها مثلا سال 99 از 99 به علت حساسیتایی که وجود داشت خارج شدیم و واقعا خب رقبامون توی این بازاره خیلی خوب تونستن فعالیت بکنن. این واقعیت اینه که مس کاربر چیزی بوده که همیشه ما خیلی روش متمرکز بودیم. یعنی این نبض بیزنس زرینپال اونجایی که مس کاربر ورود پیدا بکنه اینا کانورت میکنن، اینا بزرگتر میشن و توی این مسیر اگه بتونی بهش کمک بکنی احتمالاً میتونه ماندگاریش رو بزرگتر و بزرگتر بکنه. لایف تایم ولیوی ما مشتریامون اصولاً چیزیه که واقعاً سعی میکنیم که هم بزرگتر و بزرگترش بکنیم در تیوی رو، همین که طبیعتاً بتونیم مدت زمانش رو
بیشتر بود. مثلا حساب ککتون الان چه درصدی داره؟ ببین خب خیلی چه نسبتی داره؟ خیلی خیلی مثلا بگم خیلی صفر داره اصلا. نه کک اون که صفر نمیتونه اصلا. کک امروز کک کسب و کارا ما هم بی تو بیم دیگه، خیلی کک پایینی نداریم. اتفاقا بر اساس بر مبنای بی تو سی اما ککمون خیلی خیلی بالاتره، ولی خب LTV اون اصولا بزرگی. آها بسیار. من میخوام این داستان تمرکز رو واو کنم. موبایلت رفت یادت رفت چه می‌خواستی؟ نه حواسم بس میخواستم چه. خب بش اوکی مرسی. بعد من یه چیزی هم دیدم توی کاری که انجام میدی توی بحث جذب مخاطبتونی که به بعض کارآموزی رو صفر بکنید یا کلا میرید مجموع بزرگوار پیدا کنید. طبیعتا بر اساس اندازه مشتری سعی میکنیم که بهش یه خدماتی بدیم که ماندگاریش بیشتر بشه دیگه. ما شما میرید اونا رو پیدا میکنید یا اونا شما رو پیدا کنن؟ جفت طرف هست دیگه. یعنی ما مجبوریم برای اینکه مشتریمون رو حفظ بکنیم برم روی اینها تمرکز بکنم و براش پیشنهاد جذابی بزنم. این که مثلا مثال اسنپ الان آسان پرداخت مثلا پیشورز درگاهشه، برای بیزنس شما این معنا داره که پیشورز درگاه چه باشه؟ طبیعتا پیش‌فرض درگاه معنی داره. اونجا می‌بینی حتی برای اینکه مشتری بزرگی مثل اسنپ با آپ بتونه این ماجرا رو سیف کنن، شرکت مشترک ایجاد شده. شرکت مشترک ایجاد شده که 80% منافعی که بابت پرداخت وجود داره توی اون شرکت منعکس بشه، توی صورت‌های مالی اون شرکت منعکس بشه. واقعیت اینه که 2 تا 4 تاش برای پذیرنده باید حتما بخونه. در غیر این صورت سویچینگ کاست توی کسب و کار ما خیلی متاسفانه بزرگ نیست. پس یعنی خیلی راحت میتونه شما رو جایگزین کنه. اگه فقط سرویس پیمنت زیاد داره، چون اگه فقط سرویس پیمنت خام بخوای بدی، واقعیت اینه که یه ابزاریه، میگم سال 95 انگار ما توسعهش دادیم با همینی کارخونه داره همینجوری اینو یعنی فقط تولیدش همینه. طبیعیه که فقط اگر خواست یعنی روی همین پیمنت وایسی باید یا قیمتتو بیاری پایین تر یا اینکه شرایطت یا سرعت هم بیاری پایین تر که کلا قیمتی نداره که بیاری پایین. به عنوان سوال آخر کی متریک شما چیه؟ یعنی چه متریکی بزنیم فهم میگه واو چه کار خفنی که این وضعیت خوبه، تو شرایط خوبی، مسیر خوبه؟ خب طبیعتاً ما به عنوان آدم‌ها درآمد رو خب بجز درآمد واقعیت اینه که تراکنش چشا اینو با درآمد بود اینقدر آدم مادی نبود. خب واقعا اگه بخوام معنویات رو بگم حالا بیاد بالا میگم واقعیت اینه که تراکنش رو تعداد حجمش نه تعداد مهمتره. یعنی هر شما با برید یه بیزنس پیدا کنید که 1000 تا شارژ بفروشه به نفع شما. طبیعتا تعداد قدرت چانه‌زنی بهتری به ما میدهد که با بانک با PSP با بقیه بازیگرهایی که توی صنعت وجود دارن و خواسته یا ناخواسته متاسفانه چون عدد به واسطه تورم باد میشه دیگه. یعنی امروز یه پذیرنده‌ای که 1000 تا میفروشه این کمتر از 3 سال دیگه عددش مجبوره که 2 تا 0 شاید تعدادش آفته باشه. پس تعداد اون چیزیه که در حقیقت نورث استار متریک همونه دیگه. یعنی هرچی با بعد تارگت هم دارید یا نه باز اینا نه هرچی کمش باشه. ببین واقعیت اینه که وقتی که میخوای چیز بکنی برنامه‌ریزی بکنی در سطح سازمان، خب ما پارسال میگم مدل سهم از فروشمون بر مبنای این بود که مثل تارگت ها اتفاق بیفته. خیلی مدل اونم بر اساس بالانس اسکور کارت بود، BSC بود. یعنی چیزا داریم می‌بینی خب اوکی الان دیگه طبیعتا توی سطح سازمان OKR وجود داره، ولی خب هدف‌های اصلی که برای بیزنس وجود داشته 2-3 تا هدفه که میتونیم روش تمرکز بکنیم. پارسال سعی کردیم که اینها رو اتفاق بدیم
خروجی هم همینه دیگه. یعنی از آن در نهایت تو قرار رئیس هیئت مدیره رو راضی نگه داری، اینم بیدار روی یه چیزی نگه. اینم داداش دیگه اونم داداش رو زیاد مهم نیست. یه سرمایه گذاری بود که آقای بامبنینایی بود که هیچی، اون سرمایه گذارن که فعالیش دادن اون که خودشون داداشه با هم دارن حال میکنم نظاران دست شما بزرگ باشه آمد مرسی نتیجه گیریه کل این بحثا کلا هم آدم های فرار بده. نه ولی به صورت کلی نه واقعا یکی از استارتاپ موفق و یکی از بیزنس موفق ایران به حساب میاد. بهتون خیلی تبریک میگم. دستت در نکنه. ما پیاده شکر میکنم چون واقعا با هر دو داداش من خیلی به هر حال رفاقت داریم و دیگه یه چیزی بود دل نشاده که تو لنگ واقعا بالاخره یه دوتا ما زدیم دیگه. دو تا جا زده دو تا شما که ایشالله حالا قهرمانی هم یه روز میبینید دیگه. انشالله ما میبینیم امسال انشالله قرار امسال هم میگذره. شما که با عنوان حرف آخر هر کدوم اگه نکته چیز دارید چیزی مونده که آقا بگید این مخاطبان باشی به هر حال نه دستت در نکنه فکر هر دیگه گفتم تو حرفی نگفتم حرف گفتم شما نمیدونم واقعا. بعد تشکر روزی یه دونه کله پاچه و هر جایی هم دیگه الان حتی نمیشه توصیه کرد که کلش قرار اینقدر شرایط نوستان داره که حتی اینم نمیشه پیش بسیار. آقا شما چقدر سربازه دارید؟ از چی چند درصد اون بنده خدا چند درصد چقدر از پرداخت درصد خودتون پرداخت. ببین گفتش دیگه پرداخت آنلاین به نسبت کل پرداخت 8%. یعنی کل پرداختی ها را از نسبت پرداخت آنلاین چیزی در حدود 3.2% از 7% دارن. حالا تو چند درصد دید؟ واقعیت اینه که ما فکر میکنیم با توجه به آمار فکر ندیگه طبیعتا با توجه به آمارهایی که وجود داره اختلافمون به لحاظ تعدادی خیلی خیلی زیاده با رقبامون. چند درصد؟ چند درصد؟ چقدر؟ 60-70% تعدادی مبلغی احتمالاً این دیگه خودتون میده. میگن ضربا شما از چه پرداختی دارید استفاده میکنید، چه درگاهی تو سایتتون استفاده میکنید بنویسید و اگر برای مخاطبان ما چیز دارید که بدین بهشون نمیدونم کارمزدی صفری نمیدونم چی میده چی میده زرین کارت میده زرین کارت میده. حالا چی پیشنهاد اگه دارید حالا بعدا به مخاطبان بدید خوشحال میشم که بدید. اوکی حتما. دست شما در نکنه. مرسی بابت زمانی که گذاشتید. مرسی از شما که با ما بودید. مجدد اسپانسر مرکز نوآورانی ایران زمین خیلی تشکر میکنم و مرسی از شما که تا حالا پیش ما بودید. اگه سوالی بحثی دارید کامنت بکنید. خیلی ممنونم دیگه. همین دیگه. دم شما گرم. سلام.